الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز، هر جا که هستید براتون اوقات خوبی رو آرزو میکنم و امیدوارم لحظاتون پر از خیر و برکت و خوشی و کامرانی باشد. ما در ابواب دم در ورودی ماه مبارک رمضان ایستاده ایم، ماهی که بهترین ماه سال هست، ماهی که در اون قرآن کریم نازل شده است و ماهی که در اون پر از اجر و ثواب و عمل صالح و عبادات و طاعات و قرب الی الله وجود دارد. امروز اختصاص دادیم به این که استقبال ماه مبارک رمضان، گذشتگان ما و سلف صالح چگونه از این ماه استقبال می‌کردند و ما چگونه از اون استقبال کنیم. گرچه باید خیلی زودتر و پیشتر این استقبال رو انجام میدادیم و خودمون رو برای دخول ماه مبارک رمضان آماده می‌کردیم، اما باز هم در این اوقات باقی مانده فرصتی است برای اینکه انسان بتونه به خودش بیاد و آگاهانه وارد این ماه بشه، غافلگیر نشود که فرصت‌ها رو از دست می‌دهد. مهمان گرامی برنامه امروز ما جناب دکتر عبدالعلیم احمدزی هستند. سلام دارم خدمت. و علیکم السلام و برکاته. از اینکه قبول زحمت فرمودید بسیار متشکرم. با بینندگان سلام علیک بفرمایید. بسم الله الرحمن الرحیم، الحمد لله و صلاة و سلام علی رسول الله و علی آله و اصحابه اجمعین و بعد. نخست از همه خدمت استاد گرامی برادر عزیز شیخ زهرابی و خدمت تمام بینندگان عرض ادب و احترام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در خدمت شما هستم. چیزی که وجود داره و شاید کمتر به اون توجه شده اینه که ما وقتی که به سلف صالح از صحابه و تابعین نگاه میکنیم، اومدن رمضان رو بسیار شادی میکردند و خوشحال بودن به قدوم رمضان، به همدیگه به خودشون حداقل مژده میدادن که ماه رمضان بیاد چه کارهایی رو انجام میدن و منتظر ماه مبارک رمضان بودن و به تعبیری دیگه فرح و شادی که داشتن به قدوم رمضان وصف شدنی نبود. بسیار زیاد شادمان میشدن، مثل اینکه عزیزی از سفر برگشته دارد مهمان آنها میشود و مدتی از یک شخصی بسیار عزیزی دور بودند، الان قدوم اون رو شادی میکنند و جشن میگیرند و تا جایی که به هم دیگه تبریک میگفتن این ماه رو. چرا شاد بودند؟ شاد بودن صحابه و تابعین و فرح و شادی اونها به قدوم ماه مبارک رمضان از چه روی بود؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ما در اسلام دو نوع عبادت داریم، یکی را عبادات زمانی میگوییم و یکی را عبادات مکانی. عبادات مکانی یعنی به یک جای خاص تعلق میگیرد و عبادات زمانی به یک مدت زمان معین تعلق میگیرد. ماه رمضان از جمله عبادات است که به یک مدت زمان معین تعلق دارد که بعد از ماه شعبان و قبل از ماه شوال هست این ماه مبارک رمضان. بدون شک اصحاب رسول صلی الله علیه وسلم و خود شخص رسول علیه السلام برای ما مسلمانان الگوه بودند در تمام مسائل، در مسائل دین و زندگی. هر چیزی را که رسول خدا صلی الله علیه وسلم و اصحاب کرام انجام دادن او برای ما درس است، پند است و عبرت و اندرس هاست. وقتی که صحابه یک کار را انجام دادن به این معنی است که اونها به اساس ایمانیاتی که در درون داشتن و شوق و علاقه که به دین خدا داشتن او کار انجام میدادن. به خاطر از که اصحاب رسول صلی الله علیه وسلم آنقدر توجهی که به مسائل دین داشتن به مسائل مادیات و دنیا نداشتن. همه غمشان به این بود که ما چگونه در اعمال نیک خود بافزاییم. چون که ماه رمضان یکی از ماه‌های بود که در او ما نفحات الهی است، رحمت‌های خداوندی نازل می شود. یک ماه ویژه است که با تمام ماه‌های سال فرق دارد و فضائلی که خداوند متعال در این ماه رمضان گذاشته است در هیچ ماه دیگری نیست. اگر ما کمی را تشبیه بدیم
همانند موسم‌های تجارتی یا بازرگانی است که بعضی تجار یک موسم خاص دارن که منتظر از موسم می باشن، وقتی که آمد اونها فایده و سود زیادی میبرن از تجارتشان. ماه رمضان عین چیز بود، یک موسم ایمانی هست، یک موسم طاعات و عبادات است که همه صحابه به کمال شوق، به کمال رغبت و ذوق اونها علاقمند از این ماه بودن که این ماه برسد. همانند یک مهمان گرامی که خانه یک شخص می آید، اگر تجربه هم کرده باشین، وقتی یک امام بسیار محبوب به خانه کسی می آید و برش تاریخ معین بکند که من در فلانی تاریخ می آیم، صاحب خانه خیلی خوش می شود، آمادگی می گیرد به قدوم این مهمان، به آمدن این مهمان. خانه را تمیز میکنه، خود آماده می سازد، فرزند و عیال آماده می سازد. این در عالم اسباب یا در مسائل زندگی است که ما روزمره به او روبرو هستیم. صحابه عین تعامل داشتن در مسائل تعبدی، در مسائل عبادت، چون که رمضان یا روزه ماه رمضان یک عبادت است و یک از مهمترین ارکان اسلام هست. لذا شوق صحابه به قدوم این ماه یک شوق بی‌نظیر بود که حتی ما تعبیر کرده نمیتونستیم که اونها چگونه از درون قلبشان به کمال فرحت و خوشی و مسرت اونها آمادگی این ماه را می داشتن. حتی دعای هم داریم که رسول الله علیه السلام میگه وقتی که ماه رجب داخل میشد دعا را میکرد که اللهم بارک لنا فی رجب و شعبان و بلغنا رمضان. این چیز یک نوع شوق علاقه است که ای بار خدایا این 2 ماهی که قبل از رمضان است دی برکت بنداز و ما را به ماه رمضان برسان. این چی معنی داره؟ یعنی به این معنی است که خداوندا آن فضائل را که توی در این ماه رمضان گذاشتی ما را از اون محروم نساز. این سالی که ما داخل شدیم زندگی میکنیم، یعنی ماهایی است که هرگز او را ما معادل ماه رمضان کرده نمیتونیم. 11 ماه به یک طرف و یک ماه به طرف دیگر را قرار بدیم، هرگز معادله شده نمیتواند بین این 11 ماه و یک ماه. لذا رسول علیه السلام دعا میکرد که ای بار خدایا ما را به این ماه مبارک رمضان برسان تا از فیوزات این ماه بهره مند شویم. بله. چه چیزی در ماه مبارک رمضان هست که باعث فرح و شادی اونها شده؟ آیا در ماه‌های دیگه ما داریم پیامبر اکرم علیه السلام یکی از کارهایی که بوده هر ماه 3 روز روزه میگرفته و هر هفته روز پنجشنبه و دوشنبه رو هم روزه میگرفته. اگر روزه باشه یا خود شعبان رو، در خود شعبان هم بیشترین روزه سنت رو میگرفته. ولی در ماه مبارک رمضان اختصاصی خصوصیتی وجود داره در این ماه که این ارزش و این مکانت و این اجر و ثواب بسیار بزرگ درش هست که صحابه رو وادار کرده به این که این گونه به اومدنش واقعا به همدیگه تبریک بگن و خوشحال باشن که داره میاد. برعکس امروز ما عده‌ای شاید اصلا یادشون نیست و نمیدونند که چرا این گونه هست. اگه بخشی از این چیزایی که باعث میشده که سرور و شادی رو در دل صحابه بگذاره و تابعین این شادی رو سرور رو داشته باشند چی بوده؟ بله، اولین سبب فرحت صحابه از قدوم این ماه مبارک رمضان این بود که رمضان و ماه رمضان انسان به بلندترین مقامات بهشت میرساند. بسیار عالی. حدیث داریم که ابن ماجه روایت کرده است، میگه 2 شخصی بود از یاران پیامبر علیه السلام، یکی اونها شهید شد و صحابی دیگری بعد از 6 ماه وفات نمود. یک شهید شده که وفات نمود، یکیشون وفات کرد یکیشون شهید شد. بله، یعنی اولی شهید شد. بله، اولی زودتر هم شهید شد. بله. و در جهاد شرکت کرد و شهید شد. بله. و دومیش وفات کرد، یعنی شهید نشد. به شکل طبیعی در بسترش بله وفات نمودن. اینجا امی صحابی که حدیث روایت کرده است طلحه بن عبیدالله میگوید که اینها را دیدیم که مثلا در خواب دیدن که در بهشت می باشن و بعد از اون این مقامات را که به پیامبر علیه السلام شرح دادن که به این شکل بود. رسول علیه السلام گفت که اولی شهید شد. شهادت یک مقام خیلی بلند است در اسلام،
یعنی یک کسی که وفات میشه. حالا روایت رو تکمیل کنیم. اون روایتی که طلحه میگه که این دو نفر که اومدن، اولی رو ملائکه برای اینکه اینا رو وارد بهشت کنه در دروازه بهشت هر دو ایستاده بودن. اونی که ملائکه اومد اول اونی رو صدا زد که فوت کرده بود. بله. اون رو صدا زد، فوت کرده بود، رفت داخل بهشت. بعد مدتی اومد و دومین رو صدا زد. بله. اونی که شهید شده بود. بله. وقتی که طلحه این رو نقل کرد بین صحابه، همه تعجب کردن. اون که شهید شده باید اول میرفت داخل بهشت، حالا چرا این یکی اینجوری بوده؟ بله بفرمایید. بله. یعنی شهادت در راه خداوند خیلی یک مقام عالی است. بله. شهادت. ولی در این حدیث که ما میبینیم رسول الله صلی الله علیه و سلم به اون صحابی که وفات نموده، قسم که جریان شما شرح دادین، که صحابی وفات میکنه و قبل از شهید داخل میشد، بعد از سببش رسول الله صلی الله علیه و سلم بیان میکند که چرا از او قدم مقدمتر داخل شد. از صحابه میپرسد که الیس قد مکث هذا بعده سنه، یعنی تعجب میکنید از این؟ یعنی او خو شهید شد و شخصی که وفات نمود یک سال بعد از او انتظار داشتن و زنده بودن. قالوا بلا قال و ادرک رمضان فصام و صلى كذا و كذا من سجدة فی السنه. یعنی می صحابی که وفات نمود یک سال بعد از اون یکی زنده بود. بله. ماه رمضان و روزه گرفت و نماز خواند و به خداوند متعال سجده نمود. چی معنی داره؟ یعنی امی روزه ماه رمضان بر از این صحابی مقام داد که از او کده جلوتر یا مقدمتر شود داخل بهشت شود. قالوا بلا قال رسول صلی الله علیه وسلم فما بینهما ابعد مما بین السماء والارض. سبحان الله. یعنی آل درجه این دو صحابی به اندازه است که مثل اندازه زمین و آسمان. حتی باز علما میگن که اندازه بین زمین و آسمان تقریبا مسیرت 500 عام، یعنی 500 سال. 500 سال بین این دو تا فاصله است. فاصله است. حال یعنی این صحابی که روزه گرفت، روزه ماه مبارک رمضان، ولی وفات نموده، بازم به اساس امیر روزه ماه مبارک رمضان خدا میره این مقام داشت. یعنی رفعت درجه‌ای که در بهشت نصیب روزه‌داران می شود، حتی اونایی که شهید هم شدند به این مقام نمی‌رسند. بله بله. خیلی جالب. این تقریبا اولین سببش بود که صحابه یعنی این میدانستن که رسیدن به ماه رمضان و روزه گرفتن ماه رمضان انسان به اعلاترین مقامات بهشت میرساند. این اولین سبب بود. بله. دومین سببش رمضان میگه چی میکند؟ امو میزان اعمال انسان گرنگ میسازد. بله. سنگین میکنه. سنگین میسازد. بله. مثل که در حدیث آمده از ابی امامه رضی الله عنه روایت شده انه سأل النبی ای العمل افضل، کدام عمل بهتر است؟ قال عليك بالصوم فانه لا عدل له. صحابه یعنی تقریبا عموما اگر ما زندگی صحابه را ببینیم همیشه در رابطه با فضایل میپرسیدن کدام عمل بهتر است که برن اون رو انجام بدن. بله. یعنی نمیگم که کدام چیز سر ما فرض سور انجام بدیم مسئله تماش نه. در اینجا توقف میکنیم، برمیگردیم خدمت شما بینندگان عزیز. با اون بمونید. این حدیث مهمیه. فرمود علیک بالصوم فانه لا عدل له. روزه بگیرید که مانند ندارد، شبیهش دیگه وجود نداره، از اجر و از ثواب و از اینکه میزان قیامتتون رو سنگین کنه. میان برنامه رو ببینید، برمیگردیم. با سلامی دوباره خدمت شما بینندگان عزیز. در بخش اول صحبتمون پرداختیم به این که چرا صحابه خوشحال و شادمان می شدند به قدوم ماه مبارک رمضان و این همه شادی و فرح اونها از چه اساس بود، که بعضی از این فضائل ذکر شد که مهمترینشون این هست که درجات انسان رو در بهشت بالا میبره. درجه دوم این که میزان اعمال انسان رو در روز قیامت سنگین میکنه. جناب دکتر، از جمله دیگر اسبابی که باعث شادی و فرح صحابه به قدوم ماه مبارک رمضان میشد چیه؟ بله، دومین سببش بود که یعنی میزان اعمال انسان سنگین میسازد. بله. قبلا ما یک اشاره کردیم که شیوه زندگی صحابه با پیامبر علیه السلام به شکلی بود که اونها دائما از فضایل اعمال میپرسیدن کدام اعمال بهتر است. ایتونه میگفت که ما فرایض ادا میتون مثلا تمام شد، نخیر،
اعمال بهتر کدام است؟ ای العمل افضل یا رسول الله؟ رسول علیه الصلاه و السلام برشان اما افضل ترین اعمال میگفت که یکی از جمله اعمال افضل چیست؟ علیک بالصوم فانه لا عدل له. سبحان الله. بله. هم وزن نداره، هم مانند نداره. بله، لا عدل له یعنی حتی اما اجر و پاداشش اندازش معین نیست. این چیزی برابر اون نیست. این که بله، هیچ چیز برابر هیچ از در نیست. اجر و ثواب چیزی برابر نیست. بله، عدل یعنی این که وقتی که دو تا گونی رو روی چیز میذاشتن، روی چهارپایی میذاشتن، روی که برداره، این طرف با اون طرف رو عدل میگفتن. بله. حالا حتی امروز هم وقتی که حالا تا جدیدا نمیدونم، ولی تا زمانی که ما بودیم در میان فارسی زبان ها، مثلا وقتی که میگفتند یک گونی آرد، میگفتن یک عدل. بله بله. دوتا رو میشد دو تا عدل، یعنی برابرن این دو. یک برابر، خصوصا در میزان یا ترازو. ترازو. بله. ولی ولی این عدل نداره، عدل نداره. بله، یعنی چیزی شبیه نداره، مانند نداره در اجر و ثواب. بله. در چی؟ در سنگینی، در اجر و ثواب و در بله. همین مقامی که است. حتی در رابطه حدیث دیگری هم هست که مسلم روایت کرد از ابو هریره رضی الله عنه، پیامبر علیه الصلاه و السلام فرمودن كل عمل ابن آدم يضاعف الحسنة بعشر أمثالها إلى 700 ضعف إلا ما شاء الله. قال الله عز وجل إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به يدع شهوته وطعامه من أجلي للصائم فرحتان، فرحة عند فطري وفرحة عند لقاء ربي. سبحان الله. بسیار حدیث زیبایی است که یعنی هر عمل فرزند آدم که اسم میگه یضاعف الحسنة، یعنی خداوند 10 بار، یعنی 10 چند برای هر حسنه 10 اجر هست. 10 اجر است. بله. و از او کده بیشتر الی 700. حد اقلش 10 تا، حد اکثرش هم 700. 700 تاست. بله. باز در این حدیث میگه که الا صوم، روزه همانند این عبادات نیست که اندازش معین باشه، اجر داشته باشه تا 700 اجر. بله. یعنی در این حدیث یک مهمترین نقطه است که وقتی که ما در قرآن عظیم شان یا در حدیث بعضی الفاظ دقیق میشه، مثلا در قرآن کریم ذکر شده است که خداوند متعال یرزق میشه بغیر حساب. این موضوع بغیر حساب که میگه در قرآن کریم، و یا مثلا دیگه میگه که فانه لی و انا اجزی به، این معنی است که اندازش معلوم نیست، و به این معنی است که خداوند متعال یک ذات کریم هست. یعنی خداوند نسبت بخل به او نمیشد، کریم هست، و کریم از نشانه هایش است که خیلی خیلی زیاد پاداش میدهد. برای چی؟ هر کسی ما در دنیا، در تعبیر دنیایی، هر کسی که این عبارت شبیه اینه، میگه اینو به خودم واگذار کنید. بله. یعنی به همه، مثلا تعدادی کارگر داره، میگه به همه اینقدر بدید، ولی این یکی رو به خودم واگذار کنید. بله. خودش بستگی به کرمش داره و کرم خداوند حد و مرزی نداره. بی نهایت کریم است. بله. در اینجا یک نقطه مهم است که چرا خداوند متعال روزه را نسبتش به خود داد. و انا اجزی به، الصوم لی و انا اجزی به. این از من و من پاداش میدم. میگه علتش است که روزه نسبت به دیگر عبادات تفاوت خیلی زیاد دارد. اولین تفاوتش است که روزه‌دار آدم نمیشناسد که روزه گرفته یا نیست، یعنی چیزی نیست که آدم او را ببینه. یک عبادت سری هست، عبادت است که بین انسان و خداوند متعال چی می قرار داشته می باشد. یک شخص نماز میخواند، همگی او را میبیند. یک شخص حج رفت، همگی از او خبر میشد. یک شخص زکات میدهد، اقلا اگر دیگه کس نمیبیند، خواهم فقیر میبیند که فلان برای ما زکات داد. اما روزه چیزی است که هیچ کس نمیداند. شاید کسی ادعا بکند که من روزه گرفتم، وقتی که در خلوت میشد روزه میخورد. ظاهرا ما حکم کرده نمیتونیم که فلانی روزه گرفته و فلانی نگرفته است. دوم چیزی که در روزه است که کسی نمیتونه بگه فلانی روزه هست، بلکه میگه ظاهرا میگه خودش میگه روزم، ولی اما واقعا روزه هست یا نیست فقط خدا میدونه. بله. و عین چیز از ویژگی های روزه است که خداوند متعال این روزه را سبب تکفیر گناه ها انسان پاک میکند. هر انداز گناهی که انسان کرده باشد کفاره گناهان میشه. بله. و در عین وقت روزه میگه عبادت است که خالی است از هر نوع سعی و تلاش بیرونی، و این تقریبا از جمله فضایل است که در احادیث ذکر آمده است.
بله، اینکه روزه شفاعت میکنه، همونطوری که در احادیث اومده برای کسی که روزدار هست روزش براش شفاعت میکنه روز قیامت. همونطوری که در روایت دیگه فرمود الصوم جنه، اینکه گفتن که جنت من النار، همونطوری که جناب عالی اشاره فرمودید اینه که سپری است از آتش جهنم، جلوی آتش جهنم رو میگیره و انسان رو نجات میده از این غم و هم بزرگی که وجود داره در روز قیامت. و اینا همه دلیل بر این هست که واقعا جا داره که انسان به قدوم این ماه شاد باشه و احساس فرح و شادمانی کنه که چنین ماهی وجود داره و در واقع به استقبال رفتنش، به اومدنش، به حضور این ماه به خودش به دیگران مژده بده و تبریک و تهنیت بگه. بله. و همچنان از اسبابی که نقطه که شما یادآوری کردین میگوید که روزه انسان از مصیبت‌های سوختن در آتش نجات میدهد. بله. هم حدیث است که الصیام جنه و حصن حصین من النار. انسان امی روزه که است یک سپر است بر انسان و امی سپر انسان از سوختن در آتش نجات میدهد. بله. از سوختن در آتش نجات میدهد. و در حدیث دیگری هم آمده که الصیام جنة من النار. بله. تقریبا این سبب سیومی شد که انسان از سوختن در آتش نجات میدهد. این فضیلت خاص ماه مبارک رمضان هست. بله. بله. و همچنان از اسبابی که خداوند متعال در این ماه گذاشته است که روزه شفاعت روزه‌دار را میکند. یک شخص روزه گرفت در روز قیامت روزه می آید و به نزد خداوند استاد می شود. بله. که ای بار خدایا این بندیت من در دنیا منعته الطعام و الشراب و الشهوات فشفعنی فیه. بله. این بندیت من در دنیا چی کردم؟ از خوردن و از نوشیدن و از شهوات منع کرده بودم، شفاعت مرا در موردش بپذیر. بله. و در مورد قرآن هم ذکر شده است و بعد از میاد در نتیجه فیشفعانی. قرآن هم شفاعت قاری قرآن میکند و روزه هم شفاعت روزه‌دار میکند و خداوند شفاعت این هر دو را میپذیرد. بله. پس روزه چی میکند؟ شفاعت انسان میکند. به این معنی است که شاید امی انسان به اساس بعضی گناه ها مستحق جهنم شده باشد ولی اونجا روزه می آید استاد میشود. موضوع شفاعت بسیار یک موضوع معروفی است در دنیا هم. بله. یک کس اشتباه کرده است، یک شخص دیگر میاد میگوید که شفاعت مرا در مورد ازی بپذیر و ایره اگر رها بکنید رها میشود. درست. همچنان خداوند متعال این فضیلت در ماه رمضان یا در روزی رمضان گذاشته است که شفاعت روزه‌دار میکند. بسیار جالب. خیلی بسیار جالب. موارد مختلفی رو اشاره فرمودید. باز هم هست از این چیزایی که مشوق به این باشه که انسان شادمان بشه به اومدن رمضان. بله. یکی از اسباب دیگری که سبب شادمانی صحابه میشد در رمضان، پیامبر علیه السلام چند علتها را در حدیث ذکر کرده است. حدیثی که ترمذی و حاکم روایت کرده است بسیار یک حدیثی باست. میگوید که در اولین شب از ماه رمضان چی می شود؟ شیطان ها در زنجیرها بسته می شود. یک بشارت است. شیطان یعنی دشمن انسان، دشمن خطرناک، دشمن چیره. یعنی وقتی که میگه فرماید که شیطان ها غل و زنجیر می شوند یعنی عبادت کردن آسان هست، دوری از گناهان هم آسانه. بله. حداقل یکی از دشمنان سرسخت انسان که شیطان باشه غل و زنجیر شده، میمونه بقیه دشمنای دیگه که انسان باید خودش اونها رو مهار بکنه. بله. یعنی خطرناکترین دشمن انسان شیطان هست. خداوند متعال میگوید که در رمضان امی دشمن خطرناک ما در زنجیرها بسته میکنه، از این هراس نداشته باشه. دیگه مثل که شما اشاره کردین دیگه نفس انسان است، هوا و حواس انسان است، او را خود انسان باید کنترل بکند. بله. در اونجا حتی روزه کمک میکنه به این که انسان بتونه نفسش رو هم کنترل کنه. خود رمضان وسیله است برای کنترل نفس و مهار کردن این دشمن. بله. بله.
این تقریبا اولین علتش بود که پیامبر علیه السلام برای صحابه گفت و صحابه خوش می شدن که دشمن دیرینه ما آل زندانی شده است. مثلا در به اصطلاح عصر فعلی دشمن دیرینه ما در زندان افتاده است. و در این صورت فعل خیر و فعل حسنات خیلی آسان تر بود. بله، یعنی کسی نیست که مانع فعل خیر شما شود. اون وسوسه‌گر بزرگی که بود حالا فعلا قلو زنجیر. یعنی تا دیروز شیطان شما را مانع میشد، این کارا بکنین، این کارا نکنین، حتی مانع از ادای نماز میشد، مانع مثلا از اعمال نیک میشد، از تهجد و خیرات شد. حالا او نیست، او در زندان زنجیر بسته شده است. و همچنان علت دومیشی بود که رسول صلی الله علیه و بر صحابه مژده میداد که و غلقت ابواب النار، جهنم هم دیگه در شای بسته شده است. بله. اگر تا دیروز قبل از رمضان شما را درهای جهنم تهدید میکرد که اگر این کار کنی شما به جهنم پرتاب میشن، امروز رو هم خداوند متعال به اساس رحمتش بسته است. و سیومیش است که و فتحت ابواب الجنه، درهای بهشت باز است. یعنی به این معناست که و باز در آخر حدیث میگوید که و ینادی مناد کل لیله یا باغی الخیر اقبل و یا باغی الشر اقصر ولله عتقاء من النار و ذلك کل لیله. تقریبا این همه بشارت هایست. چی میخوای ای انسان؟ این همانند عزیز جناب شیخ که یک شخصی هر روز 8 ساعت کار میکند و یک ماه میرسد که بر از اون صاحب شرکت میگوید که تو امروز 1 ساعت کار بکن ولی مزد خیلی زیاد بر شما میدهم و او کارم خیلی کار آسان باشد. انسان چقدر خوش میشود به این کار. ماه رمضان عین چیز است. شیطان ها بسته است، درهای جهنم بسته است، درهای بهشت باز است. فرشتگان در هر شب صدا میزنند که یا باغی الخیر اقبل، ای انسان اهل خیر کجا هستین؟ به سوی خیر بشتابین. ای گناهگاران گناهایتان ترک بگوین. این چیز یعنی همه لحظات است که انسان باید از این لحظات استفاده بکنه. این لحظات بسیار یعنی پربهار شما باید از دست ندهیم. بله. یعنی یک موسم است که باید انسان به او توجه خاص کنه. مثل در تجارت وقتی که انسان با یک وقت معین روبرو میشد کوشش میکنه که سود زیاد ببرد. تا دیروز مثلا 10% شما فایده میگرفتین، امروز 100% شده. هر کس کوشش میکند که از این استفاده بکند. بله، فرمودید که در واقع فرصتی است برای اینکه همونطوری که خداوند فرمود فیه یوم عتق من النار فی کل لیله. بله، یعنی تقریبا این خداوند متعال از رحمتش است که هر شب ولله عتقاء من النار و ذلك کل لیله. عتقاء یعنی انسان هایی که خداوند فیصله حضیر سرشان کرده بود که باید داخل جهنم شوند، از اهل جهنم هستند، ولی خدا اونها رو نجات میداد به اساس رمضان. بله. عتقاء من النار، برو شما آزاد هستین. مثل زندانی که زندانی هایی است که مثلا چی مدت معبد دارن، زندانی معبد است یعنی یا اما در رمضان وجود در ماه مبارک رمضان اینکه شخصی میاد، خب حتما در اون ماه کسانی شایسته این درجه میشن، کسانی به این جایزه دست میابند که کاری کرده باشن، آمادگی خاصی رو ارائه داده باشن. یه فرصتیه برای اینکه انسان خودش رو از جمله اونهای قرار بدهد که خداوند از آتش جهنم گردن اونها رو آزاد میکنه. بله، بدون شک. یعنی در ماه رمضان خداوند متعال رحمتش خیلی زیاد میشود بالای بنده هاش که شما را ولو که به اعمال اندک هم باشد از جهنم شما را نجات اجر و ثواب رو مضاعف میکنه. مضاعف میکنه. بله. اجازه بفرمایید من برنامه رو ببینیم، برمیگردیم خدمت شما. بینندگان عزیز با ما بمونید، توقف کوتاهی میکنیم و برمیگردیم به استودیو. با سلامی دوباره خدمت شما بینندگان عزیز. ما در خصوص استقبال ماه مبارک رمضان حرف میزنیم و اینکه چگونه این ماه رو به پیشوازش بریم. سوال اولی رو که من از مهمان گرامی برنامه پرسیدم این بود که چرا صحابه و تابعین و سلف صالح ما به قدوم ماه مبارک رمضان شاد می شدن و به همدیگه تبریک می گفتن، مژده می دادن به همدیگه که رمضان داره میاد. و این شادمانی و سرورشون از چندین ماه قبل بود به اینکه رمضان نزدیک است و رمضان میاد. در این خصوص مواردی ذکر شد که
اگر با ما بوده باشید تا الان میدونید که مواردی که ذکر شده رفع درجات هست، سنگین شدن میزان قیامت هست، اینکه پرده از یا سپری از آتش جهنم هست، شفاعت میکند روزه، و همچنین شیاطین در غل و زنجیر هستند و در اون روز ندا داده می شود یا باقی الخیر اقبل و یا باقی الشر اقصر. جناب دکتر داشتیم صحبت میکردیم در مورد اینکه علت و سبب اینکه سلف صالح شادمان بودن به قدوم رمضان چی بود؟ بله. سبب دیگرش چی بود که خداوند متعال در این ماه رمضان یک شبی را قرار داده است که او را شب قدر میگوین یا لیلت القدر میگوین. یک شب هست ولی معادل 1000 ماه هست، معادل 83 سال هست. یعنی اگر انسان در همین شب طاعات و عبادت بکند، نماز بخواند، صدقات بدهد، ذکر بکند، قرآن تلاوت بکند، این همانند است که 83 سالی عبادت کرده است، در حالی که شاید یک جوان عمرش 20 سال باشد، 30 سال باشد، ولی خداوند متعال بر تو پاداش 83 سال میدهد. این بسیار یک فضیلت بزرگی هست. این همانند است که اگر در عالم اسباب ما را کمی تشبیه بدیم، یک شخصی است که مثلا یک کسی برش میگوید شما اگر یک شب کار کردین من برای شما معاش یا تنخواه 83 سال میدهم. چقدر انسان خوش میشد، شاید هیچ خواب نبره. کل عمر همه عمر آدم. حالا پیامبر فرمود اعمار امتی بین 60 و 70. بله. عمر میانگین امت اسلام 60 سال و 70 ساله. بله. پس یه جمله فضائل است که خداوند متعال برای این امت داده است. یک شب شما شب خیزی بکنین، طاعت و عبادت خدا را کنین، من بر شما پاداش 83 سال میدیم، پاداش 1000 ماه را میدیم. این فضیلت است. کدام انسان است که از این فضیلت خود بهره مند نمیسازد؟ شاید انسان غافل باشد یا انسان نادانی باشد. خدا برات میگوید که تو یک شب خیزی بکن، طاعت و عبادت مرا بکن، من بر تو پاداش 83 سال میدهم. حتی اگر به روزها ما یا به شبها تقسیم بکنیم خیلی زیاد میشد. 83 سال یعنی 1000 ماه. 1000 ماه را چند شب میشود، چند ساعت میشود. ولی خداوند متعال از جود و کرمش است که یک شب خیزی کنین، طاعت و عبادت مرا بکنین، من بر شما این قدر پاداش میدیم. بله. و همچنان از سبب فرحت صحابه از قدوم رمضانی بود که رسول صلی الله علیه وسلم در حدیث مشهور فرموده است که این هم طبرانی روایت کرده است که ادای عمره در رمضان همانند حج است با پیامبر علیه السلام. العمره فی که حجة مع النبی صلی الله علیه وسلم. همه عبادات اجرشون تو این ماه مضاعف و چندین برابر می شود. حتی عمره‌ای که در این ماه انجام می شود تفاوت داره با عمره‌ای که در باقی ماه‌های دیگه انجام می شود. بله. اولینش عمره را میگه معادل حج هست در رمضان. حج خیلی فضیلت. این درباره حج آمده است که اجر عمره به اندازه اجر یک حج هست. یک حج هست. بله. و پاداش حج چیست که یوم ولادت امه، آنقدر از گناه پاک میشود مثل یک طفل نوزاد، یک طفل معصوم. و دومش که حجة مع النبی صلی الله علیه وسلم، حج میکنی دوش پیامبر علیه السلام، همراه با پیامبر صلی الله علیه وسلم. این چه فضیلت است. کیست که از این فضیلت خود بهره مند بسازد؟ حج نمودن با پیامبر علیه السلام این خیلی یک مقام عظیمی هست. پس در رمضان اگر کسی خدا برش امکانات مادی داده بود عمره ادا بکند و این فضیلت خیلی بزرگی هست. برای اونایی که خداوند توفیق داده و راه رفتن به عمره براشون میسر هست، مژده خیلی خوبی هست، مژده بزرگی است. کسی بتونه در این ماه عمره رو انجام بده، اولا اجر یک حج رو داره، دوما حجی که همراه با پیامبر اکرم علیه السلام است. بله. همچنان از اسباب فرحت صحابه یا سلف امت به قدوم این ماهی بود که روزه میگه گناه های صغیره را یعنی خدا برش میبخشه بر انسان به اساس روزه. حدیث است که بخاری و مسلم روایت کرده است از ابی هریره رضی الله عنه. پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودن من صام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. سبحان الله.
هر قدر گناه را انسان انجام داده باشد او را خداوند به اساس روزه بله. برش میبخشد. ولی اینجا دو نقطه را خداوند متعال رسول صلی الله علیه و ذکر کرد: ایمانا و احتسابا، به اساس ایمان و به اساس نیت ثواب. یعنی شاید اگه انسان روزه بگیرد ولی نیتش یک چیز دیگری باشد، یا مثلا نیت ثواب نداشته باشد، این انسان محروم است. بله. اینجا شروط، حتی عبادت شروط داره جناب شیخ. مثلا اینجا شرط گذاشت پیامبر صلی الله علیه و سلم: من صام رمضان ایمانا و احتسابا. ایتون نگفت که من صام رمضان غفر له، ایمانا و احتسابا، به اساس ایمان و به اساس کسب و حاصل نمودن اجر و پاداش میگه خدا برش تمام گناه های قبلی را برش میبخشد. بله. همچنان از اسباب که سبب فرحت سلف امت میشد به قدوم رمضان است که دعای روزدار مستجاب میشد. دعا دی ما مستجاب هست. دعای روزدار این چی است؟ اینجا مستجاب است. مثلا حدیثی داریم که احمد روایت کرده است از ابی سعید خدری رضی الله تعالی عنه، پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودند: ان لله تبارک و تعالی عتقاء في كل يوم وليلة، يعني في رمضان، وإن لكل مسلم في كل يوم وليلة دعوة مستجابة. هر شب و روز میگه دعایی است که دعایش مستجاب است و خدا دعای انسان چی میکند؟ قبول میکند. اگر همین یک مورد هم بود، همین یک مورد هم بود که دعای انسان مستجاب بشود، به نظر من شایسته داره که انسان همیشه شادمان باشه به قدوم ماه مبارک رمضان. الله به انسان بگن فلانی شما دعات قبول میشه در ساعت فلانی، در تایم فلان یا در روز فلان، چقدر خوشحال میشه بر این که در اونجا دعاهاش مستجاب بشه و گیر و گرفت و مشکلاتش، گناهانش بخشیده بشه، آرزوهاش مورد قبول واقع بشه، بهشت رو نصیبش کنه. همه اینها با اینکه به انسانی بگن تو دعات قبوله. بله بله، واقعا بسیار یک مقام بزرگی هست پذیرش دعا. حتی ما حدیثی داریم که این حدیث هم خیلی زیباست که ثلاث دعوات لا ترد: دعوة الوالد لولده و دعوة الصائم و دعوة المسافر. یعنی سه شخص است که دعایشان رد نمیشد: دعای پدر به فرزند، دعای روزدار و دعای مسافر. یعنی سه حالت است که رسول صلی الله علیه و سلم یک ویژگی داده برای مردم که در این سه حالت شما اگر دعا بکنین دعایتان قبول هست. جالبه. دعای روزدار حتی باز در حدیث دیگری آمده است که دعایی که در وقت افطار باشد. در وقت افطاری یعنی قبل از اینکه انسان افطار بکند، این وقت چیست؟ دعا است. روزه گرفتی، آخرین دقایق روزیت است، در اینجا افطاری نزدیک است، دعا بکنید. اکثر دوستای ما، برادرای یا خواهرها در این وقت متوجه غذا می باشند، کدام غذا رو نوش جان بکنن، زیاد غذا بخوره کم بخوره، نخیر. توجه بیشتر و بیشتر به دعا باشد در وقت افطار. چرا که دعا وقت افطار دعایی است که ان شاء الله مستجاب هست، یعنی خداوند متعال این دعا را میپذیرد. و در حدیث دیگری هم طبرانی روایت کرده است که ثلاث دعوات مستجابات. در حدیث اول بود که ثلاث دعوات لا ترد. بله. در حدیث دومی ثلاث دعوات مستجابات. بله. دعوة الصائم و دعوة المظلوم بله. و دعوة المسافر. بله بله. و همچنان از اسباب فرحت صحابه به قدوم رمضان اسمه که خداوند برای اهل روزه، بر روزداران در بهشت یک در خاص را تعیین نموده است که او را باب ریان میگوید. یعنی بهشت درهای خیلی مختلفی دارد ولی یک در است که نامش باب ریان هست. این دروازه خاص برای روزداران هست. خداوند متعال میگه که ای روزداران شما از همین را داخل شن. مثل که امروز بعضی شخصیت‌های سیاسی می باشد میگه وی آی پی هستی. وی آی پی یک در بسیار خاصی هست، مخصوص. بله. مخصوص است و در اونجا کمی احترام میشود و چی میشود، استقبال خوب میشون. همچنان خداوند یک در خاص را بر روزدارا گذاشته است که از در داخل بهشت میشه. یک فضیلت است، یک فضیلت و یک ویژگی هست. حتی ایران به نماز هم نداده. و این هم دلیل بر اهمیت روزه و مهم بودن اون هست که یک در خاصی در بهشت اختصاص داده شده است به روزه داران. بله روزه.
حتی جناب شیخ ببینید و فرمود لا يدخل منه احد، یعنی غیر از روزدار کسی از اونجا وارد نمیشه. بله، یعنی ببین نماز فضیلت خیلی زیاد دارد، نماز، زکات، حج، ولی ذکر نشده که این در نماز است، در زکات است، در حج هست. تنها از روزه را ذکر کرده که باب ریان و این است. دلیل بر فضیلت است، وگرنه اون کسی که روزه میگیره الزاماً یا بیشتر غالب این هست که نماز هم میخونه، قیام شب هم داره، زکات هم میده، کارهای دیگه هم انجام میده، ولی روزه این خصوصیت رو به خودش اختصاص داده و این فضیلت که این در از دروازه های بهشت به نام اوست. تقریبا این اسباب شکل عام بود، ولی بسیار یک نقطه جالبی است جناب شیخ که اگر ما کم مقارنه بکنیم روزه را با دیگه عبادات، ببین نماز میخوانیم چند دقیقه وقت میگیره، 5 دقیقه یا 10 دقیقه. زکات میدیم وقت نمیخواهد. حج یک موسم عام هست. روزه یعنی از جمله مهمترین خصوصیات چیست که یک آدم غذا را در پیش رویش گذاشته است، خوب اشتهایت است، خوب گرسنه هستی، تشنه هستی، ولی نمیخوری، ممنوع هستی از چیز. یا مثلا شهوت دارد انسان، با همسر خود هم بستر نمیشود. این چی است؟ این همو لحظات تربوی ایمانی است بر انسان که آل وقتش نیست که توی غذا رو نوش جان بکنی، ولو که گرسنه هستی، ولو که تشنه هستی، ولو که رغبت داخلی داری برای انجام یک کار، ولی به اساس روزه میل به اینها وجود داره، ولی چون روزه هستی به خاطر خدا از امتناع میکنی از خوردن و آشامیدن و همبستر شدن و هر چیزی که جزو ممنوعات است. بله بله. این تقریبا مهمترین سببش بود جناب شیخ که خداوند متعال بر روزه‌دار این فضایل داده به اساس همین اسباب که انسان یک انسان مؤمن قوی یدع طعامه و شرابه بله لاجلی، یعنی صاحب ایمان قوی باشد که چیزها رو بگذارد. لذا ما اکثر انسان‌های ضعیف دیدیم که روزه را افطار میکنند در ماه رمضان، ایمان ندارند. ولی نقطه مهمی که وجود داره اینه که انسان آگاهانه روزه بگیره و هوشیار باشه. خیلی هستن که روزه میگیرن، امتناع میکنن از خوردن و آشامیدن، اما از گناههای دیگه امتناع نمیکنند و وقتی که روزه میگیرند هیچ نگاهی به اجر و ثواب ندارن، بلکه تبدیل شده به یه عادتی. باید آگاهانه روزه گرفت و انسان بدون چگونه روزه میگیره. به انتهای برنامه رسیدیم. جناب دکتر عبدالعلیم از حضورتون در این برنامه بسیار متشکرم. بینندگان عزیز، مطالب مهمی مطرح شد در باب اینکه چرا صحابه و سلف صالح ما شادمان می شدن به قدوم رمضان و به همدیگه تبریک می گفتن و همدیگر رو با آغوش می کشیدن و خوشحال بودن، شادمان بودن از اینکه ماه مبارک رمضان می رسه. اسبابی رو ذکر کردیم که متعدد و فراوان هستند. امیدوارم در این برنامه تونسته باشیم مقداری شما رو تشویق کنیم به اینکه با شادی و خوشحالی به استقبال این ماه برید و لحظه لحظه اون رو غنیمت بشمارید و اون رو از دست ندید. پیشا پیش به اومدن ماه مبارک رمضان رو هم به همه شما عزیزان تبریک عرض می‌کنم. تا برنامه دیگر و وقت دیگری همه شما را خدای بزرگ می‌سپارم و صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.